دوستان سلام. بستن کپه میلسپاپ و نحوه تایمگیری خودرو L90 رو داریم. بریم واسه آموزشش. قسمتی که میلسپاپ میشینه رو روغن میزنیم تا روانکاری و خوبی انجام بشه. تمام قسمت ها روی انگشتی ها و جایی که میلسپاپ قرار میگیره روغن میزنیم تا خوش کار نکنه میلسپاپ، اتفاقی براش بیفته. همه جاها رو که روغن زدیم، ما 2 میلسپاپ داریم تو سرسیلند L90. یکی مال قسمت دوده و یکی مال قسمت هوا. میلسپاپ قسمت دود 2 خط وسط داره که فاصلهش از همدیگه بیشتر و نیم دایره بزرگ رو به بالا قرار میگیره. این هم میلسپاپ هواست که نیم دایره بزرگ رو به بالا و خطا چفتره. اگه تو تصویر ببینین قشنگ مشخص میشه که چفتره. میلسپاپ ها رو گذاشتیم، بعدش کاسه 90 رو گیریس میزنیم و جا میزنیم. قبل اینکه کپر رو ببنی کاسه 90 رو بذارین، خیلی بهتر و راحت تر کار. نیازی نیست که باز بخواین تقه بزنیم و اذیت بشید. کاسه 90 رو به درستی جا میزنیم و یه جنس مناسب و خوب براش استفاده میکنیم و بعدش میریم سراغ ابزار تایم. ابزار تایم رو روی میلسپاپ ها جا میزنیم. ابزار تایم مخصوص خود L90. ابزار تایم رو جا گذاشتین، میایم این سم و کپر رو جایی که قرار چسب بخوره دستمال تمیز میکشیم و چسب آب بند استفاده میکنیم. چسبی که ما استفاده میکنیم چسب ویکتوره و چسب خوبیه، مشکلی هم نداشته. اکثر تعمیرکارا هم از چسب ویکتور استفاده میکنن. تمام قسمت هایی که نیاز به چسب داره رو چسب میزنیم تا قشنگ آب بند به درستی انجام بشه. چسب هم نباید زیاد پر بزنیم تا کثیف کاری بشه، به مقدار لازم و کافی. بیش از چسب بزنیم از بغل کار میزنه بیرون و کار کثیف و زشت در میاد. چسب رو به مقدار کافی میزنیم تا همه از بغل یک دست و یکسان خوشگل و مرتب بزنه بیرون. این تمام قسمت هایی که من دارم چسب میزنم نیازه، چسب لازمه و باید بخوره. روی تمام قسمت ها رو چسب میزنیم تا آب بند به درستی و مرتبی انجام بشه. دوستان ممنون میشم ویدیو رو حمایت کنید و لایک و فالو فراموش نشه. نظراتتون هم لطفا کامنت کنید تا ویدیوهای بیشتری بذاریم. دوباره نشیمنگاه میلسپاپ رو روغن میزنیم تمام قسمتاشو. همه رو به درستی و یکسان، زیادم لازم نیست، یک کم در حد 1 قطره 2 قطره کافیه. روغن که زدیم بعد روغن رو پخش میکنیم تا روی چسب قرار نگیره و چسب به درستی و قشنگی آب بند بشه. و میام رو سرسیلند قشنگ دستمال میکشیم جایی که قراره چسب بشینه و بخوره تا از چربی و آلودگی ها پاک بشه و چسب خوبی بگیره. تمیز که کردین کپر رو برمیداریم. 4 پین داریم. کپر رو که گذاشتیم باید با پینا میزون بشه. کپر رو به درستی جا میزنیم. قبلش هم خاطر جمع باشین که میلسپاپا و انگشتی ها درسته. کپ بالای میلسپاپ 24 پیچ داره که 4 پیچ بلنده و بقیه کوتاه. پیچا رو همه رو میذاریم و به کف میرسونیم. پیچا همه رو از وسط و با همدیگه باید به کف برسونیم تا کپه به درستی و قشنگی بشینه سر جاش بدون مشکل. یک طرف هم صفر نمی کنیم که یک موقع خدا نکرده که کپه بشکنه. پیچای اون قسمت رو به ته رسونیم و میریم سراغ قسمت جلو. 4 پیچ قسمت جلو بلندتر از بقیه پیچ هاست. همه رو به کف برسونیم و به یک بار همگی رو صفر میکنیم. پیچ هم سعی کنیم کج بسته نشه تا کار خراب بشه. برای یه پیچ منتظر قلاویزکار و بقیه بمونی و کارتون لنگ بمونه. همه رو به درستی بند کنیم
و همه رو با هم دیگه صفر کنیم. همه که به ته رسید از یک گوشه شروع کنید ببستن. خب بریم سراغ قسمت تایم. 2 تا دنده تایم داریم، فرقی هم نداره با هم دیگه. دنده‌هاش خار نداره و دنده‌ها آزادانه حرکت میکنه. برای جا زدن تسمه تایم دنده‌ها باید شل باشه. 2 تا مهره داره، آچار 18 خور. مهره ها رو که بستیم میایم این سمت. ابزار تایم یه جاپیش داره، روی کپ میسباب میبندیمش. بالا تایم 21.4 میاریم بالا و یه پیچ داره بغل سیلم باز میکنیم و ابزار مخصوص رو میبندیم. این پیچی که ما الان بستیم ابزار مخصوص و میلنگ قفل میشه. برای اطمینان و خاطر جمعی ما روی دنده و روی کارتل هم یه علامت میزنیم تا تایممون اشتباه نشه، میزون در بیاد. این کارا فقط واسه خاطر جمعی انجام میشه. 2 تا بورینگ تایم داریم، یه ثابت یه متحرک. اینم از تسمه تایم که شماره‌هاش رو به خودمون قرار میگیره به طرف ساعتگر. اول روی دنده ها جا میزنیم، روی دنده ها رو به درستی تنظیمش کنیم. بعد روی بورینگ ثابت و واتر پمپ. چند حالت داره تسمه جا خوردن این خودرو. میتونین دنده رو باز کنین، با دنده جا بزنین. اگه تسمه نرم باشه میتونین از قسمت پایین جا بزنین. که این تسمه تایم این ماشین یکم خوش بود و به سختی سعی کردیم جاش بزنیم ولی نشد. هوا هم سرد بود، کلا اصلا نشد و رفتیم سراغ راه حل دیگه. راه حل دوم اینه که دنده تایم رو باز کنیم، تسمه رو روش قرار بدیم و هلش بدیم داخل. به همین راحتی دنده رو که جا زدیم مهره‌ش رو میبندیم، به ته میرسونیم و میریم سراغ بورینگ تایم. بورینگ تایم رو صفر میکنیم، شاخص رو به پایین قرار میدیم با ابزار مخصوص و 1/13 مهره‌ش رو صفر میکنیم. و اینم از قسمت تایمینگ و کپه میلسپاب. دوستان ممنون میشم ویدیو رو حمایت کنین، لایک و فالو فراموش نشه. نظراتتون هم کامنت کنین ویدیو بعدی در رابطه چه ماشین و چه خودرویی باشه. و اتمام کار. تایمو که بستین دنده های میلسپاپ هم صفر میکنیم و 2 دورم میچرخونیم، دوباره میاریم سر تایم تا از تایم خاطر جمع باشید و تمام.